به نام خدا سلام. محمد حسین کلمسی هستم. در این قسمت میپردازیم به علائم نگارشی در زبان انگلیسی که میخوایم در قسمت رایتینگ آزمون تافل ازش کمک بگیریم و حواسمون به قوانین باشه. اول بریم صحبت کنیم درباره یک سری انواع سنتنس و انواع جملات و در حین صحبت درباره جمله‌های مختلف و چیزهای گرامری که شما میتونید حتی توی رایتینگ ازشون استفاده کنید، قوانین پانکچویشن رو هم و قوانین علائم گذاری رو هم درباره‌اش صحبت میکنیم. نوع اول سیمپل سنتنس. سیمپل سنتنس چیه؟ سیمپل سنتنس one independent clause، یک کلاز مستقله. مثلا چی؟ The student took the test. یعنی چی مستقله؟ یعنی یک سابجکت داره و یک تعدادی فعل داره. پس the student took the test باید هم سابجکت داشته باشه هم ورب داشته باشه. خب the student سابجکتشه و took هم وربشه. پس این یک independent clause. قسمت بعدی The government has taken some serious measures to solve the pollution problem. دوباره اینجا the government subject has taken verb و ادامه جمله. پس اینها simple sentence هن یا one independent clause هن. اینها رو زیاد دیده بودیم و توی جملات مختلف هم زیاد میخونیم. قسمت بعدی ببینیم درباره compound sentences صحبت میکنیم. compound sentences تشکیل شدن از two independent clause. یعنی دو تا independent clause با هم ترکیب میشن و یک جمله تشکیل میدن و به اون جمله ما میگیم compound sentence. تایپ اولش چیه؟ مدلی که ما میتونیم compound sentence بسازیم و اینجا دربارش بحث میکنیم اینه که یک independent clause داریم، یک کاما داریم، یک conjunction داریم و یک independent clause دیگه داریم. مثلا چی؟ The student took the test and he went home. این یک independent clause. چرا؟ چون the student رو داریم و took رو داریم از subject and verb. اینجا هم he رو داریم subject، went رو داریم verb و اینها با کاما و and به هم متصل شدن. conjunction هایی که اینجا دربارشون صحبت میکنیم و conjunction های کامل و رایج که شما میتونید ازش استفاده کنید مثل and, but, or, nor, yet, so. and, but, or, nor, yet, so. پس میگیم که اگه یک independent clause داشته باشیم میگیم plus یک کاما میذاریم، یک conjunction میذاریم و independent clause بعدی رو مینویسیم. پس این قسمتیه که ما میگیم independent clause plus comma plus conjunction plus independent clause. پس ما دو تا independent clause رو هم متصل کردیم به خاطر اینکه با conjunction به هم متصلشون کردیم، کاما گذاشتیم و با هم یک compound sentence ساختیم. مثلا چی؟ The waiter brought us some coffee and we paid the fee. subject داره، verb داره، اینم subject داره، verb داره، دو تا independent clause با کاما و conjunction به هم متصل شدن. The teacher asked us to close our books, comma, but I kept my book open. دوباره subject داریم، verb داریم، subject داریم، verb داریم، اینجا با کاما و conjunction به هم متصل شدن. جمله بعدی رو بخونیم. Many students study their books and listen to music at the same time. خب این چطور؟ این مورد اینجا subject داریم، verb داریم، اما بعد از ان دیگه subject نداریم. پس این compound sentence نیست، دو تا independent clause نیست. Many students study their books and listen to music at the same time. مثل یه جمله بهش نگاه میکنیم به یه جمله است. پس کاما اینجا نیاز نیست و شامل این موارد نمیشه. compound sentence نیست که ما اینجا دربارش صحبت کردیم و گفتیم که compound sentence که داشته باشید دو تا independent clause رو که میخوایم به هم متصل بکنیم، اگر با conjunction این کارو بکنیم قبل از conjunction کاما میذاریم، اما این شامل اون نمیشه. پس many students study the books and listen to music at the same time. اینجا صرفا دو تا verb به کار بردیم، یعنی شو and گذاشتیم و جمله‌مون رو
ادامه دادیم. پس compound sentence تایپ اولش تایپی که با کاما و کنجانکشن ما اینها رو به هم متصل میکنیم. یک سری مثال هم زدیم. خیلی خوب. قسمت بعدی compound sentence هایی هستن که تو independent clause که داریم به وسیله سمیکالون، ترانزیشن و کاما به هم متصل میشن. یک سری ترانزیشن ها مثل therefore, however, in addition, thus, furthermore, similarly, otherwise, then, nonetheless و also. Transitions are punctuated differently than conjunctions. We use a semicolon before the transition word and a comma after that. مثلا چی؟ The human being has ruined the environment. اینجا یک independent clause. The human being subject has ruined verb the environment. Therefore, semicolon, therefore, comma, there is no place for many animals to live. یا مورد دیگه many people concur with this statement. اینجا من agree میده. Semicolon, however, comma, I disagree. پس اینجا چه اتفاق افتاده؟ این تیکه یک independent clause داریم. پس اینجا من بالاش می‌نویسم این تیکه independent clause داریم. بعدش semicolon داریم. transition داریم. کاما داریم. و بعد از اون independent clause بعدیمون هست. پس independent clause, semicolon, transition, independent clause again. اینجا هم مثال ها شدیم. پس این هم خیلی کاربرد داره و توجه داشته باش که بعد از therefore این تی همون تی کپیتال نیست و لور کیس هست، به خاطر اینکه ما یک جمله این رو نگاه میکنیم و یک جمله کامپاوند هست که با ترانزیشن ایندیپندنت کلاس هاش به هم متصل شده. بریم سراغ کامپلکس سنتنس ها. موردهای دیگه ای هم هست که درباره کامپاوند سنتنس بهتون بگیم. این دو مورد رو بیشتر اول صحبت میکنیم و کاربرد داره در رایتینگمون. Complex sentence, one independent clause and one or more dependent clauses. پس complex sentence یک independent clause داره و and one or more dependent clauses. این جمله رو بخونیم. After she graduated with a master's degree from a world-class university, she started working in a famous company. خب این که independent clause she, subject, started, verb و independent clause ماست. اما این قسمت چی؟ After she graduated with a master's degree from a world-class university. یه جوری ناقصه یا انتظار داریم که ادامه دار باشه. After خب بعد از اینکه graduate شد خب بعدش چی؟ چی ادامش؟ پس این یک independent نیست، مستقل نیست، وابسته است. نیاز داره به جمله دیگه که بهش اضافه بشه و تکمیلش کنه. پس اینجا عملاً یک dependent clause داشتیم، بعد از اون کاما داشتیم و بعدش independent clause رو داشتیم. خب قسمت بعدی. She started working in a famous company after she graduated with a master's degree from a world-class university. اینجا همونو فقط برعکس شده. اینجا قسمت independent clause مون اوله و بعدش قسمت dependent clause. حواسمون باشه که اینجا کاما لازم نیست و کاما نداریم. پس افتری که این وسط قرار گرفته she started working بعد independent رو به dependent وصل میکنه، دیگه اینجا نیاز کاما نیست. پس a dependent clause cannot be a sentence by itself. این نکته اول. بلکه دوم این که اگر independent clause اول بیاد نیازی به کاما نیست، اما اگر independent clause دوم بیاد کاما میذاریم. بریم بیشتر درباره این صحبت کنیم. اول some adverb clause connectors رو بگیم. اینها همونهایی هستن که complex sentence رو برای ما میسازن و درباره صحبت کردیم. Although, while, after, when, before, since, because, in case, even if, whether or not, unless, so that, even though. میتونید سرچ کنید و موارد بیشتر هم ببینید، برای هر کدومشون مثال ببینید، جملات مختلف ببینید در دیکشنرهای مختلف
تا این قسمت قشنگ براتون جا بیفته و بتونید در رایتینگ ازش استفاده کنید. پس دیپندنت کلاز ما یا ادورب کلاز ما تشکیل میشه از adverb clause connector plus subject plus verb. پس بازم subject و verb داریم اما adverb clause connector بهش اضافه شده. مثل مثالی که داشتیم. پس جملات کامپلکس از ترکیب adverb clause connector، subject verb و independent clause ساخته میشه. مثلا با همین کلمات مختلف مثل الو هم جملات خوبی میشه ساخت. مثلا گفتیم که در قسمت رایتینگ اونجا که میخوایم مقایسه کنیم نظرات پیپل رو، مثلا میتونیم بگیم although some people believe that parents are the best teachers, let's say. مثلا ببینید که با همین although یک complex sentence هست، ما یک جمله ساختیم برای introduction مثلا به این موضوع که شما موافقید که parent پدر و مادر بهترین تیچر هستن برای بچه هاشون. اینجا گفتیم although some people think that parents are best teachers for their sons and daughters, I strongly believe that parents cannot be good teachers for their children owing to lack of time and teaching experience. به طور مثال. خب پس نکته پانکچویشنی اینجا این بود که adverb clause connector at the middle of a sentence we have no comma, starting a sentence with an adverb clause connector اینجا although put a comma after the dependent clause که اینجا ما یک کاما قرار دادیم. خیلی خوب، این قسمت رو بهش پرداختیم و درباره punctuation rules توی compound sentence و complex sentence صحبت کردیم. complex sentence خیلی مهمیه، اینها رو سعی کنید به اصطلاح adverb clause connector ها رو سرچ کنید، مثال دربارش ببینید، خودتون جمله بنویسید. توی رایتینگ نقطه مثبت حساب میشه و باید تلاش کنید که ترکیب های مختلف از complex sentence ها، compound complex sentence ها اینها رو به کار ببرید. مورد دیگه بریم سراغ series. series میتونه باشه a series of 3 or more items. حالا این item میتونه nouns باشه، verbs باشه یا adjectives باشه. اینها وقتی ما داریم کاما میاد. کاما و and میاد برای سری ها. It is the government's obligation to provide facilities for the young generation of the country, construct a fair amount of universities and laboratories, and devote a reliable amount of budget to help them conduct research in the industry. مثلا اینجا ببینید ما گفتیم که government باید این کار رو بکنه. provide verb داریم اینجا. provide facilities for the young generation of the country. این میشه قسمت اول. حالا کاما داریم construct a fair amount of universities and laboratories. قسمت دوم. And devote a reliable amount of budget to the industry. قسمت سه. پس ببینید اینجا حالا noun, verb, adjective حتی phrase میتونه باشه که حالا اینها با verb شروع شدن. بگیم به صورت verb هستن. provide داریم، construct داریم، devote داریم. اینجا اولی، دومی و سومی and میگیره. پس مثلا به طور مثال با بخوایم صحبت کنیم ما میگیم A, B and C. یه نکته‌ای که هست کامایی که قبل از and میاد بعضی وقتا به اصطلاح نگلیجیبل، میتونیم چشم پوشی کنیم. جاهایی که کلمات A و B و C کوچیک هستن و شما فکر میکنید کانفیوژنی پیش نمیاد و مشکلی پیش نمیاد اگر این کاما گذاشته نشه، شما میتونید اونا نذارید. مثلا یک چیز خیلی ساده، مثلا من میگم I have 3 books, 2 pens and 1 pencil. اینجا I have 3 books, 2 pens and 1 pencil. اینجا ان رو میتونم ان رو کاماشو نذارم. یک مثال خیلی ساده که این قسمت سریز درک بشه مفهومش. پس میتونه noun باشه، میتونه verb باشه، میتونه حتی adjective باشه. مثلا به صورتی باشه که بگیم our decisions should be immediate and wise. 2 تا adjective رو آوردیم. وقتی که 2 تا adjective داریم و اینجا بعد از فعل اومده، فعل بیک هست و به صورت سریز اینجا وارد میشه، ما بینشون and میذاریم. اگه 3 تا باشه میتونیم اینجا یک کاما هم اضافه کنیم، ولی 3 و بیشتر. مثلا immediate
immediate and wise. حالا صفت دیگه برای decision مثلا functional. Our decision should be immediate, functional and wise. یا applicable and wise. یا implementable and wise. Immediate, implementable and wise. صفت‌های مختلفی که شما میتونید برای decision بکنید. خیلی خب، درباره سریز و punctuation rules که در اینجا هم داریم صحبت کردیم. بریم سراغ introductory phrase ها که خیلی زیاد ما میبینیم در رایتینگ ازش استفاده میکنیم و قسمت مهمی هستن. An introductory phrase starts your sentence but does not belong to the main structure of your sentence. مثل چی؟ مثل nowadays, in my book, in this day and age, by and large, etc. مثلا nowadays many people struggle to find an appropriate job. اینجا این یک introductory phrase. اگه من این قسمت رو پاک کنم شما باز هم جمله رو میبینید و مشکلی نیست. جمله کامله، شما میخونید کامل میفهمید. Many people struggle to find an appropriate job. اینجا فقط اومدم یک چیز اضافه کردم که به main structure هم ربطی نداره و میخوام برای introduction ازش استفاده کنم. یک مثال دیگه. Due to the huge cultural gap between children, the parents, fathers and mothers cannot be good teachers for their children anymore. مثلا cannot communicate with their children anymore. Cannot communicate good enough. پس اینجا هم دوباره این قسمت دوتو که کامل اومده introductory phrase. اگه ما اینجا رو به اصطلاح حذفش بکنیم fathers and mothers cannot be good teachers for their children anymore. جمله کامله، از نظر گرامری مشکلی نداره. این داره اطلاعاتی میده و introductory phrase هست، داره شروع میکنه. پس introductory phrase هم شما میتونید استفاده کنید برای نوشتن جملاتتون در رایتینگ تافل یا کلا در رایتینگ زبان انگلیسی. مورد دیگه interrupting phrase هست. نکته ای که اینجا بهش اشاره بکنیم قبل از ادامه اینه که بعد از introductory phrase شما حتما یک کاما دارید از نظر نگارشی و این introductory phrase رو جدا میکنه از جمله شما. پس ببینید اینجا due to the huge cultural gap، این قسمت اول جمله ما اومد fathers and mothers cannot be good teachers of their children anymore و کاما داشتیم بعدش و بعد جمله اصلی. قسمت interrupting phrases. Interrupt your sentence. It can come between the subject and the verb or anywhere else in the sentence. This is the reason, therefore, that governments must appease the process of finding a job for the young generation. میگه این ریزنش هست therefore که دولت‌ها باید پروسس جاب فایندینگ رو برای young generation تسهیلش کنن. ببینید این یک interrupting phrase هست، یه چیزی که این وسط اومده اضافه شده و اگر حذفش کنیم مشکلی پیش نمیاد، داره additional information میده. This is the reason that governments must appease the process of finding a job for the young generation. میتونه این وسط بیاد قرار بگیره یا جاهای دیگه در سنتنس. معمولاً بین subject و verb میتونه بیاد، جاهای دیگه هم هست. و نکته‌ای که هست اینه که قبل و بعد interrupting phrase کاما میاد. پس introductory phrase چون اول شروع شده بود قبلش کاما نداشت، قبلش جمله قبلی بوده، بعدش فقط کاما میاد. interrupting phrase هر دو طرف کاما میاد. حالا اگر این interrupting phrase در انتهای جمله قرار بگیره فقط قبلش کاما میگیره، چون انتهای جمله با period نقطه علامه نگارشیش مشخص میشه. جمله بعدی Many factories are working next to the city and there is no surveillance on them. It is clear therefore that our city will get polluted soon. خب یک نکته رو اینجا ما بهش اشاره کنیم. ببینید اگه این therefore میتونه حذف بشه و اگه negligible هست پس اصلا چرا هست؟ چی داره میگه؟ ببینید therefore هایی که مثلا اینجا هست کاربردهای مختلف داره. therefore که اینجا هست به صورت interrupting phrase داره به جمله قبلش اشاره میکنه. ببینید میگه many factories are working next to the city and there is no surveillance on them. یه compound sentence با and که conjunction به هم وصل شده.
یه خیلی از کارخونه ها دارن در مجاورت شهر کار میکنن و هیچ نظارتی بر اونها نیست. جمله تموم. It is clear therefore، میگه بنابراین واضح هست که، این بنابراین به جمله قبل برمیگرده. از نظر معنایی داره به جمله قبل برمیگرده. That our city will get polluted soon. پس این therefore داره دیتیل میده که دلیل ما اینه که شهر ما به زودی آلوده خواهد شد و این therefore اینجاست. این therefore رو در ذهنتون داشته باشید. therefore که ما قبلا صحبت کردیم و گفتیم این یک adverb clause connector هست و ما باهاش complex sentence میسازیم و semicolon کاما داشتیم. یک تفاوتی با هم داشتن که حالا اینها رو با هم متمایز میکنیم، اما اینجا در نظر داشته باشید که therefore اومد interrupting phrase شد و قبل و بعدش کاما اومد و قابل حذف شدنه. بریم درباره adjective clauses یه مقدار صحبت کنیم. adjective clauses هم extra information in the sentence میدن. The shirt which I bought tonight is too expensive. این هم قابل حذفه. The shirt is too expensive. The shirt which I bought tonight is too expensive. These people who hate to admit their faults blame exogenous sources for obstructing their work. افرادی که متنفرن که مشکلاتشون رو بپذیرن، فالت ها، ارور هایی که داشتن رو قبول کنند، سورس های بیرونی را برای استاپ کردن کارشون بلیم میکنن. پس این مورد ببینید adjective clauses بحثش خیلی مفصل تر از این حرف ها به اینجا ختم نمیشه و مواردی هست که شما میبینید که اوکی ما اینجا ویچ داریم پس چرا کامایی نداریم. موارد از این قبیل این رو پیشنهاد میکنم که در حالا کتاب‌های گرامری و سرچ کردن مطالعه کنید. ما بیشتر از این ورود پیدا نمی‌کنیم. اما اینجا می‌بینید که ما اینجا یک توضیحی داریم. توضیح همون negligible هست و اگر حذف بشه هم مشکلی ایجاد نمیشه و صدمه‌ای به جمله اونجور وارد نمی‌کنه. These people blame exogenous sources for obstructing their work. بریم درباره therefore در جاهای مختلفی که میتونه بیاد صحبت کنیم که قسمت خیلی مهمی هم هست که شما تفاوت اینها رو درک کنید. یک سری جمله اینجا نوشته. The author had used admirable creativity and imagination in his sentences. The book was so interesting therefore that I continued reading it for hours. این therefore دوباره داره به جمله قبلی برمیگرده. به صورت interrupting phrase اومده. پس این رو به صورت یک پک اینجا داشته باشیم. این قسمتیه که به متن ما میتونست اضافه بشه و ما از اون استفاده کنیم. پس the author had used this. This was so interesting therefore that I continued reading for hours. دو تا کاما داشتیم. از نظر نگارشی یک کاما قبل یک کاما بعد از therefore و گفتیم که توی نوشتن حواسمون هست که کاما همیشه به کلمه قبلش میچسبه، با بعدیه یک اسپیس فاصله داره به این صورتی که میبینیم. بریم جمله بعدی. The book was amazingly interesting. Therefore I bought one for my best friend as a birthday gift. این دوباره باشه یک پکی که ما میتونیم استفاده کنیم توی رایتینگ به صورت alternative. Therefore اینجا چی؟ اینجا therefore introductory phrase هست. پس اینجا interrupting phrase بود. اینجا بنویسیم interrupting phrase. اینجا چی؟ اینجا به صورت introductory phrase اومده که در اول جمله اومده و بعد از اون یک کاما قرار گرفته و ادامه داریم. جمله بعدی. I liked the way the author created imagination in his sentences. Therefore, I bought the book and recommended it to my friends. این هم دوباره یک پکی که میشه به کار برد. فرقش این چیه؟ اینجا ما سمیکالون داریم و کاما داریم. این بحث به این دلیله و به این مربوط میشه که اینجا therefore رو ما از transition داریم که دو تا independent clause رو داره به هم متصل میکنه.
و اینجا therefore که داریم سمیکالون و کاما میاد و کل این یک compound sentence. پس تفاوت این therefore however کلمات از این قبیل رو در جمله درکش کنیم. ببینید اینجا جمله پوینت خورده، تموم شده، تی کپیتاله، اما موارد دیگه اینها یه جمله هستن و کپیتال فقط، حالا آی هست، آی که کپیتال هست همیشه، از به اصطلاح کلمه اول حرف اولش کپیتاله و جمله ادامه پیدا کرده. میخوام بگم که اینها یک جمله هستن، این یک جمله هست اما این دو جمله هست. اینجا پریود داریم و ادامه میریم تا به ادامه جمله بپردازیم. خیلی خوب، این یک مروری بود بر یک سری پانکچویشن رول ها که مهم هستند و شما در رایتینگتون رعایت میکنید. همچنین با یک سری نکات گرامری که گفتیم شما حس بهتری پیدا میکنید از ادیشنال اینفورمیشنی که میاد. اینها شما سرکلمات و تیترها رو گرفتید، میتونید بیشتر هم به اصطلاح کار کنید. ادورب کلاس ها، ادجکتیو کلاس ها، اینها رو سرچ کنید، در کتاب های گرامر بخونید و بیشتر با خودشون آشنا بشید و پوینت های ریس رو در بیارید و مقایسه کنید. به صورت رفرنس هم کورس Grammar and Punctuation Course by University of California ایروان رو شما میتونید اگر علاقه‌مند بودید برید مطالعه بکنید. یک سری دسته‌بندی هایی که در پانکچویشن رول داشتیم از این کورس که توسط University of California ایروان به اصطلاح ارائه شده، از اون در این اسلاید های مربوط به پانکچویشن بهره گرفتیم. جملات هم به گونه انتخاب شده بودن که شما بتونید در تافل هم مورد مشابهش رو ببینید و اونها رو به کار ببرید و دقت کردید که از همون ترانزیشن ورد ها، از موارد مختلف، ادورب کلاس، کانکتر ها، اینها میتونید در قسمت های مختلف رایتینگتون به کار ببرید.